این که بتونی خیلی سریع و تمیز یه بافت مرتب بزنی خیلی عالیه. اما عالی‌تر میشه اگر بتونی همون بافت رو خیلی سریع و تمیز و بدون آسیب رسوندن به موهای مشتریت ریمووش بکنی. حالا یکی از بافتای خیلی سخت برای ریموو کردن بافت دندونموشیه، چون توش پر از گره‌های ریز و ضعیفه. توی این ویدیو چند روش برای ریموو کردن بافت دندونموشی بهت آموزش دادم که بتونی خیلی راحت و سالم موهای الیاف رو از موهای مشتریت جدا بکنی تا بتونه مجدد از این موها استفاده بکنه. پس تا آخر ویدیو همراه من باش. قبل از اینکه بریم سراغ نکته‌ها و تکنیک‌های ریموو بافت دندونموشی، میخوام یه نکته خیلی مهم بهت بگم که مطمئنم زمانی که توی سالن مشغول به کار بشی این نکته خیلی خیلی به دردت میخوره. یادت باشه ترجیحاً موهایی رو ریموو بکنی که بافتش رو خودت انجام دادی، چون تو نمیدونی اون بافتکار چجوری اون موها رو بافته، آیا به موهای مشتریش آسیبی زده یا نه، تعداد گره‌هاش چند تاست، اصلا چجوری گره‌ها رو زده، یعنی قابل ریموو کردن هست و یا اینکه کلاً باید موهای الیاف رو قیچی کرد و دور ریخت. همه اینا مهمه. اما اگر مشتری اصرار داشت که بافتش رو شما ریموو بکنید، حتما همه این نکات رو بهش یادآور بشید و بگید که شما نمیدونید زیر اون بافت چه اتفاقی برای موهاش افتاده و لزوما هر مشکلی که برای موهاش پیش بیاد تقصیر شما نیست. پس لطف کنید ترجیحاً بافت‌هایی رو ریموو بکنید که خودتون انجام دادید و میدونید که چجوری گره زدید، چند تا گره زدید و برای ریموو اون بافت باید از کجا شروع بکنید. حالا بریم با همین بافت رو ریموو بکنیم. قطعاً اولین و ساده ترین راهی که برای ریموو کردن یه بافت به ذهن خیلیاتون میرسه اینه که با قیچی کل موهای الیاف رو قیچی کنید. خصوصاً اگر بافتی که میخواید ریمووش بکنید همچین بافت ریز و ظریف و پرگرهی باشه. اما باید در نظر داشته باشید که بعد از این کار شما به هیچ وجه دیگه نمیتونید از اون موهای الیاف استفاده کنید و مستقیم باید بندازیدش سطل آشغال. پس من اصلا پیشنهاد نمیدم از این روش استفاده کنید. اما روش دوم که استفاده از قیچی نخچینه. تو این روش هم شما یک مقدار دورریز رو دارید، اما خب نسبت به روش اول یک مقدار منطقی تره. شما اون دسته از مو رو که میخواید ریمووش بکنید از دسته کل موهاتون جدا میکنید که کارتون راحت تر باشه. یک مقدار اون دسته موها رو میکشید که اون گره های ریز فیکستون کامل مشخص بشه و بتونید اون گره رو با گره اصلی تفکیک کنید و بتونید تشخیصش بدید. حالا با قیچی نخچین حتما از یه قیچی ظریف کوچیک استفاده کنید. شروع کنید اون گره های فیکسی که انتهای بافتتون زدید رو قیچی بزنید و بعد از اون هم به کمک نوک قیچی آروم اون گره اصلی رو میکشید بالا تا باز بشه و به همین راحتی موهاتون رو یا اون گره هاتون رو ریموو میکنید و موهای الیاف رو از موهای مشتری جدا میکنید. دقت کنید موقع جدا کردن و کشیدن موها خیلی این کار رو با حوصله انجام بدید و انگشتتون رو وسط مو نگه دارید که موها تو هم دیگه گره نخوره و راحت جدا بشه. توی این روش هم شما یک مقدار دورریز رو دارید. بالاخره اون مویی که قیچی کردید از داخل موها جدا میشه و دور ریخته میشه، اما مقدارش خیلی کمه و دقیقاً به اندازه اون حجم موی هستش که شما برای فیکس کردن گرهتون استفاده میکنید و شاید در حد چند تا تار مو باشه. قبل از اینکه روش سوم رو بگم خوشحال میشم این ویدیو رو لایک کنی و در ادامه آموزش همراه هم باشی. درسته که روش سوم یک مقدار زمان بره، اما روش درست و اصولی ریموو بافت دندونموشی دقیقاً همین روشا که میخوام بهت توضیح بدم. توی این روش من از سوزن خیاطی یا سوزن تهگرد استفاده میکنم. اون دسته از موهام رو که میخوام ریموو کنم روی انگشتم قرار میدم و شروع میکنم از پایین ترین گره و با حوصله سوزن رو آروم آروم داخل موها میندازم و گره های مو رو باز میکنم. یادتون باشه برای باز کردن گره ها اصلا نباید عجله کنید و باید دونه دونه گره ها رو باز کنید و اگر یک دفعه سوزن رو روی گره های بالایی قرار بدید و بکشید پایین، این گره ها به همدیگه گیر میکنه، روی همدیگه سوار میشه و تبدیل به یک گره کور میشه که جز با قیچی کردن نمیتونید اون گره رو باز کنید. پس یادتون باشه زمانی اقدام به ریموو کردن اینجور بافتا بکنید که کاملا با حوصله باشید و اینکه اصلا هم نباید عجله بکنید و خیلی آروم بعد این کار رو انجام بدین. حتما تا انتهای ویدیو رو ببین، چون در ادامه ویدیو قراره گره‌های روبرو رو هم باز بکنیم و ببینیم که چجوری باید این گره‌ها رو باز بکنیم و همینطور قراره یه سری نکته مهم برای ریموو کردن موها بهتون بگم. پس حتما تا انتهای ویدیو رو ببین.
خب همونطوری که میبینید بعد از اینکه گره های فیکس رو با سوزن باز کردم، به کمک سوزن گره اصلی رو هم باز میکنم و موها رو از داخل بافتم خارج میکنم. و اینم میشه نتیجه کار که خیلی راحت و بدون حتی یک تار مو دورریز گره بافتم رو ریمووش کردم. حالا من یه گره دیگر رو هم دارم با سوزن باز میکنم که شما بتونید خیلی دقیق روند کار رو ببینید. این که من چجوری دونه بدونه گره ها رو از پایین باز میکنم. سعی میکنم این کار رو با حوصله انجام بدم و زمانی که یک گره رو با سوزن میکشم پایین تا بازش بکنم، تا نوک موهام رو میکشم و مطمئن میشم که کامل اون گره باز شده. و تا زمانی که مطمئن نیستم که ادامه موهام هیچ گرهی توش نیست و کاملا مرتبه، سراغ گره بعدی نمیرم. اگر کوچکترین گرهی توی موهاتون باشه، به محض اینکه شما گره بعدی رو پایین بکشید، این گره ها روی همدیگه سوار میشه و تبدیل به یک گره کور میشه که همونطوری که بهتون گفتم مجبور به قیچی کردن موها میشید. اینم ریموو دسته دوم. حالا میریم برای گره طرف مقابل تا یه دونه از اون گره ها رو هم با سوزن باز کنیم و یادش بگیریم. خب همونطوری که بهتون گفتم، دسته‌ای که قرار ریموو بشه رو از دسته کل موهام جدا میکنم. گره های فیکسم رو دونه بدونه از پایین و با حوصله شروع میکنم به باز کردن و تا زمانی که مطمئن نشدم باز شده سراغ گره بعدی نمیرم. بعد از اینکه چند تا گره رو باز کنم میرسم به گره های روسی که خب خیلی راحته. اون گره ها دیگه احتیاجی به سوزن هم نداره و خیلی راحت با دستم باز میشه. خب بعد از اینکه خیلی آروم و با حوصله گره های روسی رو هم باز کردم، باید برم سراغ گره اولی و گره اصلی کارم که اون گره رو هم حالا یا با سوزن و یا اگر حجم موها زیاد بود میتونید با دستتون باز کنید. اما نکته مهمی که این ریموو داره، دقت کنید حتما قبل از اینکه موها رو از داخل مو خارج بکنید 2 تا دست مو رو جدا کنید از هم و محکم توی دستتون بگیرید و بکشیدش بیرون. این هم میشه روش ریموو کردن گره دوم. حالا من یه سری از گره ها رو که مربوط به جلوی سر و یه مقدار ظریف‌تره الان ریمووش رو انجام میدم که بدونید بچه‌ها با سوزن هم خیلی راحت میتونید ریموو رو انجام بدید و خیلی کار زمانبری نیست و میتونم بگم سرعت ریموو کردن این بافت از سرعت زدن خود بافت خیلی سریع‌تره و شما خیلی سریع‌تر میتونید این بافت رو ریمووش کنید. و اینکه اگر هر سوالی راجع به ریموو بافت دندونموشی یا خود بافت دندونموشی، گره‌هاش و زیرسازش دارید، حتما توی کامنت ها ازم بپرسین، چون تمام کامنت ها رو جواب میدم. و اینکه یادتون باشه حتما گروه تلگرامیمون رو داشته باشید. لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم. اونجا میتونید با بچهای دیگه در تعامل باشین و اگر دوست داشتین سوالاتتون رو اونجا از همدیگه بپرسید. خودم هم اگر به اطلاعات جدیدی در حوزه بافت مو دست پیدا کنم، حتما توی اون گروه باهاتون به اشتراک میذارم تا شما هم ازش استفاده بکنید. در ادامه ویدیو قراره که برسکشی این موها رو با هم داشته باشیم و اینکه موقع برسکشی به یه نکته خیلی مهم برخوردم که دوست دارم شما همون نکته و نحوه برطرف کردن اون چالش رو ببینید و انجامش بدید. پس حتما در ادامه ویدیو همراه هم باش، چون قراره برسکشی این موهایی که قبلا ازش استفاده شده رو ببینی و یاد بگیری. خب ببینید دخترها، اینجا من شروع کردم به برسکشی موهایی که ریموو کردم، اما همونطوری که میبینید وسط موهام یه گره بزرگه. من این گره رو نمیکشم تا از توی مو خارج بشه، چون همونطوری که میبینید حجم خیلی زیادی از موهام رو درگیر کرده. پس با قیچی نخچین اون گره رو سریع قیچی میکنید و از توی موهاتون خارج میکنید. حتما بعد از برسکشی موها قسمت وسط مو که قسمت نصبش و اون قسمت گره ها هست رو اتو کشی کنید و موها رو تحویل مشتری بدید. اینم از آموزش این جلسه. امیدوارم که ازش لذت برده باشید.